سلام و عرض ادب دارم خدمت تمام مخاطبین عزیز سایت فیلم شیر. ابونصر قدیمی هستم با یکی دیگه از مجموع قسمت های اولین جنگ جهانی تاریخ، قسمت سوم، در خدمت دوستان هستم. قصه شکلگیری حکومت ساسانیان و نظام سیاسی و فلسفه تاریخ رو در قسمت اول و دوم گفتیم. حالا در این میان تا فاصله خسرو پرویز، پادشاهان قدرتمند و بعضا ضعیف دیگه ای تو ساسانیا ظهور کرده، از جمله شاپور اول، از جمله شاپور دوم، شاپورین، از جمله قباد. پادشاه های بسیار قدرتمندی بودن تا میرسه به زمان قباد که قیام کمونیستی مزدکی‌ها اتفاق میفته که باعث میشه کشور نابود بشه، زنهای کشور به اسارت در بیان، آبادی ها نابود بشه. حالا وقتی میخوای تاریخ رو بگی، همیشه این خطر وجود داره که تو به شاخه های دیگه ای گرایش پیدا کنی و از پیرنگ اصلی به خرد پیرنگ گرفتار بشی. حالا من این که مثلا میگم نهضت مزدک، این که من میگم شاپور اولی، که میگم شاپور دوم، خودشون ساعت ها میشه ازش قصه گفت، اما چون محور اصلی ما اولین جنگ جهانی تاریخ زمان خسرو، جنگ های خسرو پرویز با رومه، ناچارم صرف نظر کنم هرچند برای خودم سخت باشه. قصه به اینجا میرسه که ساسانی ها داشتن تضعیف میشدن به مرور، چون همه حکومت های دیکتاتوری بالاخره پادشاهان اولشون قدرتمنده، هی به مرور میره درباریان توشون دخالت میکنن، دخل و تصرف میکنن، قدرت پادشاه کم میشه، پادشاه به عیاشی و زنبارگی دچار میشه، این که کشور ضعیف میشه. ساسانیان هم باید نابود میشدن تا رسیدن به زمان قباد. فواز هم که بهش میگن پدر خسرو انوشیروان. خسرو انوشیروان فواز تقریبا کشور رو نابود کرد، یعنی اینقدر با نجبه و با شریف نجیب زاده ها جنگید که قدرت پادشاه رو احیا کنه، اما بالاخره موفق شد قدرت رو از دست درباریان بگیره و خودش یه پادشاه به عنوان یک پادشاه مقتدر حکومت کنه. در زمان فواز با رومیان هم جنگ کشور ایران شده و چون مزدکی‌ها حمله کرده بودن به ایران، نه اینکه حمله کرده بودن، شورش کرده بود، کشور چیزی جز یک خراب است، کشور چیزی جز یک خرابه نمونده بود. حالا اما این پادشاه سر تسلیم نکرد در برابر شورش احمقانه مزدکی‌ها. با مزدکی‌ها جنگید، شکستشون داد. از یه طرف دیگه با درباریان که خیلی زیادخواه شده بودن و فکر میکردم با قیام مزدک پادشاه ضعیفتر شده، در برابر اشرافیان هم ایستاد و همین حین این با دوتا مقدمه باعث شد که روم هم به ایران حمله کنه، با روم هم مردانه جنگید و روم رو هم شکست داد. این پادشاه بزرگ سلطنت رو، یعنی شروع اصلاحات سیاسی خسرو انوشیروان، از پدرش فواز شروع میشه. فواز پادشاه خیلی بزرگی بود که کمتر معروف بود. خسرو انوشیروان، حالا اینکه من میگم دوباره زندگیشو تعریف کنم خیلی نمیشه. خسرو انوشیروان پادشاه دادگری بود، یعنی ببینید این پدر و پسر فواز و خسرو انوشیروان وقتی کشور رو گرفتن، اینجا ناچارم یکم وارد بحث خسرو انوشیروان هم بشن. خسرو انوشیروان کشور خرابه رو گرفته بود، با اینکه پدرش خیلی پادشاه قدرتمندی بود، اما همه انرژیش رو صرف جنگ با درباریان زیادخواه و روم و نهضت مزدکی‌ها کرد. وقتی خسرو انوشیروان پادشاه رو گرفت، ایرانی نمونده بود، ایران دهات‌ها سوزونده شده بود. مزدکی‌ها اعتقادشون این بود که همه املاک باید بین مردم
تقسیم میشه. خب حالا این حرفش رو کمونیست‌های شوروی هم هزار سال بعد زدن، 1200 سال. و یه اعتقاد دیگه هم داشت، این بود که زنها هم باید بین مردا تقسیم بشه. دیگه مثلا یه مردی حق نداره زن خوشگلی داشته باشه، یه مردی زن نداشته باشه، زن زشت. میرفتن زن زیبایی مثلا یه نفر رو از چنگش در می‌آوردن، می‌دزدیدن، می‌بردن با رابطه جنسی برقرار می‌کرد. حالا دیگه من یه کد دادم، خودتون تا تهش بخونید که این مزدکی‌ها چه جور مردمایی بودن و ایران در چه زمانی بود. خواست خودشون طرفدار یک زیادی پیدا شد. خسرو شیروان اومد همه زنهایی رو که مزدکی‌ها دزدیده بودن و به شوهراشون مسترد کرد. املاکی رو که از دست فئودال‌ها و مردمان و کشاورزا خارج شده بود بهشون داد. اگه زن قبل از اینکه باهاش رابطه جنسی برقرار شده بود شوهر داشت، به شوهرش برگردونده میشد. اگه شوهر نداشت مختار بود با اون مرد بمانه یا نمونه. اگه مرد میخواست طلاقش بده باید کل مهریه‌اش رو میداد. و اگه زن سابق برای شوهر داشت بازم همون مهریه‌ای که یه مرد داشت و باید به شوهر خانم به اون زنه مسترد میکرد که تو این چند سال باش دزدیده بودتش، باش رابطه جنسی برقرار کرده. خسرو شیروان از پسرهایی که در این میان، بچه‌هایی که در این میان زاده شده بودن، حالا پدر مادر مشخصی داشتن اما پدر مشخصی نداشتن، از هم طبقه خودشون، هم رنجای خودشون، مثلا اگه نجیب زاده بود، نجیب زاده درجه 2 درجه 3، از هم طبقه خودشون بهشون زن میدادن. اگه دختر بود پول جهیزیه دادن نداشت، از خزانه دولتی جهیزیه‌اش تأمین میشد. اگه پسر بود از طبقه نجیب زاده ها برش زن میگرفتن و مهر زن رو هم دوباره از خزانه دولتی واگذار میکردن. اینطوری خسرو شیروان تونست یک نظام، یک طبقه جدیدی از اشراف زاده های فدایی خودش رو به وجود بیاره که همه هم دوستش دارن. حتی الان که من تاریخش رو سالها پیش مطالعه کردم، الان که منو بهش علاقه دارم. بعد دیگه یکی از کارهایی که کواس و انوشیروان شروع کردن، نظام مالیاتی رو تعدیل کردن. نظام مالیاتی رو تعدیل کردن به چه ترتیب؟ مثلا گفتم خب به ازای هر یک گریپ معادل 2400 کیلومتر متر مربع، یعنی 2400 متر مربع، تقریبا 1/4 هکتار، ازای اون تو 1 درهم بیا بده به پادشاه. مثلا به ازای 10 تا درخت نخلت 5/6 1 درهم رو بده، یعنی از 1 درهم کمتر. مثلا به ازای چند گریپ مزرعه های اونجا یه درآمدی بیا به من بده. ظاهرا این سیستم مالیاتی یک طبقه به مردم فشار بیاورده. بعد یعنی مردم بهشون اذیت نمی‌شدن که این مالیات رو بدن. اما فرض کن مثلا الان 15 میلیون تومان فرضاً با پول الان درآمد دارید، از 15 میلیون مثلا ماهی 50,000 تومان 100,000 تومان ازت مالیات میگیرن. اونم واسه کشور آبادانی ایجاد میشه، پل میکشن، راه میکشن، در برابر حمله ترک‌ها و رومیان ازت محافظت میکنن. یعنی اونم مالیاتی هم که میگیرن از اون بیشتر داره خرج خودت و خانوادت داره میشه. اینی که به انوشیروان یه پادشاه عادلی میگفتن. در این زمان بیزانس هم از شرق وارد ایران شد، یعنی وارد ترکیه شده بود. در انطاکیه دوباره جنگ‌هایی رو با ایران شروع کرد. خسرو انوشیروان در این جنگ‌ها 3 تا جنگ خیلی بزرگ با روم کرد. در 3 تاش هم ایرانی‌ها با قدرت و با اقتدار روم رو شکست. یعنی مثلا اگه قبل از این فقط روی هم دیگه رو کم میکردن ایرانی‌ها و رومی‌ها بود، اما خسرو انوشیروان مثلا شاپور کل ترکیه رو گرفت، انطاکیه رو گرفت، انشان رو گرفت، و رو تریشان نه همون انطاکیه مثلا فقط چپاول کرد، تجاوز کرد به زنان،
شهر آتیش کشیدیم آبادانی بزرگی نکرد، اما انوشیروان با استراتژی شهر رو میگرفت. بعد کل ترکیه رو که خسرو انوشیروان گرفته بود به همونم قناعت نکرد، یا باج‌های خیلی خراج خیلی سنگینی به روم تحمیل کرد. گفت در قبال این که من کل قسطنطنیه رو تصرف نکنم تو باید یه طلای خیلی زیادی به من بدی. روم هم پذیرفت و این طلا رو داد و بعض اون خزانه دولت ساسانی خیلی پروپیمون‌تر شد. یعنی یک سکه نقره ساسانی برابر 10 تا سکه 2 تا سکه طلای یک سکه طلای روم ارزش داشت، چون ارزش پول ساسانی رفته بود بالا. حالا خسرو انوشیروان چرا در قبال گرفتن خراج کل روم رو نمی گرفت؟ علت این بود که میدونسته که کل روم رو هم بخواد بگیره نمیتونه نگهداره. به چه دلیل؟ چون فرهنگ مردم رومیه، زبان مردم رومیه، دین مردم مسیحیه. پادشاه ایرانی نمیتونه به کشور متمدنی مثل روم اون زمان حکومت کنه. این عاقلانه ترین کار تاریخ رو خسرو انوشیروان کرد. خسرو انوشیروان هم خیلی زریپوشی خودش نبود، یه وزیر خیلی بزرگی داشت به نام بزرگمهر ساسانی که ایشون رو در این کارها یاری می‌کرد. حالا متاسفانه بازم فعلا نتونستیم وارد جنگ خسرو پرویز بشیم و این قسمتمون ظاهراً به داستان خسرو انوشیروان اختصاص داده شد و پدرش. در داستان بعد حتما قسمت هرمز چهارم پسر خسرو انوشیروان و قیام و بهرام چوبین رو خواهیم پرداخت. تا اگه مقدمه ها رو نگم نمیتونم واقعا به قصه خسرو پرویز برسم. تا قسمت دیگرش عزیزان رو به خدای مهربان میسپارم. امیدوارم با لایک و کامنت ها و سابسکرایب کردن های پیج یوتیوبی ما، پیج نوپای ما رو حمایت کنن اگه خوششون اومده باشه. بدرود.